ما خاطر که بودیم این تو یک وسایل بازیگک بود، یک تصویر بود و در هم بر هم بود، تو با تو رو جور می‌کردی. تصاویر اصلی خیلی واضح بود، اما وقتی در هم بر هم خودش معنای پیدا نمی‌کرد. برداشت خیلی از بدادای با اسلامی رقم است، خصوصا در مورد بعضی از احکام، نظام سیاسی، جهاد، خلافت اسلامی فلان. تو در هم بر هم است که بکشی تصویر واضح از آن چیزی که در دستش هست نمیتونی پیدا کنی. یک تصویر کامل از قطعه‌های کوچکی تشکیل شده و این قطعه‌های کوچک زمانی و تصویر برای شما درست نشان میده که هر قطعه در جای خودش باشه. اما تو هست یعنی اگر یکی از این قطعات در دیگه جای باشه شما تصویر درست فهمیده نمیتونی. و آیا حقیقتا تصویری که ما از اسلام در ذهن خود داریم، خصوصا در باب مسائلی که فعلا در فکر معاصر اسلام مطرح است، در باب سیاسی بیشتر، حقیقتا همون رقم در هم بر هم نیست؟ ما از خود برادر سوال میکنیم، خیلی از مفاهیم احکام در ذهن خود شما در تقابل با هم دیگه قرار ندارن. دارن نه یک چیز است، یک دیگه چیز است. حیران میمونی که خود اگر جرأت نکنی بگی چرا اسلامی رقم است، در ذهن خود که خود در هم بر هم هستی چرا رقم شد. پس بر احکام اسلامی از هر زاویه و از هر نقطه خاصه نگاه بکنین و هر قدر اگر شما یک تصویر دقیق و کامل داشته باشین، هر قدر یک نفر این احکام در هم بر هم بزنه، پس شما او رو ترتیب داده میتونه. اگر این دقیق نفهمیده باشین، فقط یک حکم از پیشتان خطا خورد، ذهنتون به هم میخوره. بیاین فهم خدا اسلام اصلاح کنیم تا این جور نشه. قسم به الله اگر دیگه چیز جور کرده بتونه، پس دین الله را عمیق بفهمیم. بازی چه فکر نگید، توش لبرد سر کوچه نیست، دین از دین.